السلام عليك يا مولاي، يا موسى بن جعفر إلى مزدور يا أهل وطنا می سوزد. یا امام رضا، سیاه چال ساخته شده با آجر و اینا نیست، زمین رو گود میکردن مثلا 15 متر مثل یه چاه، بعد انتهای چاه رو به یه طرفی میرفتن یک اتاق اون ته درست میکردن. این سیاه چال آقا موسی بن جعفر بوده. نمور تاریک، شب معلوم نبود، روز معلوم نبود. اگر علم امامت نبود آقا نمازش نمیرسه اصلا چجوری باید بخونه. دلم از دوری اهل وطنم می سوزد، نه فقط دل که سراپای تنم می سوزد. هر کی برای آقا موسی بن جعفر خوب گریه کنه امام رضا خوب نگاهش میکنه. قدرتی نیست که لب وا کنم و ناله کنم، قدرتی نیست که لب وا کنم و ناله کنم، روزم خشکی دور دهنم می سوزم. آنقدر زخمیم ناله بزنیم برای آقا موسی بن جعفر. آنقدر زخمیم از شوری یک قطره اشک، گاه گاهی همه جای بدنم نیست. سراسر زخم است، جای برخورد تن و پیراهنم می‌سوزد. آخ مادر، امیرالمومنین
انقدر این آقا غریبه که اومدن بدنش رو داشتن بیرون جار زدن، گفتن بیاین بدن آقاتون رو ببرید. اما این همه شیعه اومد کفنم می سوزد زخم شلاق روی این بدن مجروحم پوست انداخته بس که زدنم می سوزد. ای بابا الهی برات بمیرم، سحر و افطار تازیانه بود به حرف راحت گفتنش، همچی تو تاریکیان یه روزنه ای باز می شد انگار یکی داره میاد تو، می فهمید سندی نانجیبه می گفت یا زهرا. همچی که دست به کار می شد آزار و اذیت، سادات منو ببخشن برای امام موسی بن جعفر داد که می زنی اینطوری همینطوری داری گریه می کنی، امام رضا داد می کنه با به خدا قسم. آیا حاجاتتون رو کنار بذارین آی رفقا، بیاید فقط برا موسی بن جعفر گریه کنیم، آخرش آقا میدونه حاجت چیه، میده سادات منو ببخشن. زخم شمشیر و تازیانه و کشیده و دیگر مسائل خوب میشه، اما امان از زخم زبان. صدا میزد نانجیب خودم هرچی میخوای بزن، آخه مگه خودت مادر نداری؟ بیرون بیارم ات ماه رجب بریم زیارت ابی عبدالله. امام رضا امروز اومد سر بابا رو به دامن گرفت گوشه زندان. یه جا سراغ دارم بابا اومد بالا سر بدن پاره پاره یه پسر علی اکبر.